اگه تا الان تو دنیای ارزهای دیجیتال پا گذاشته باشی، حتما اسم ساتوشی ناکاموتو به گوشت خورده و از اونجایی که تازه وارد دنیای ارزهای دیجیتال شدی، دنبال یه بمب اطلاعاتی میگردی که مفهوم ساتوشی ناکاموتو رو برای توضیح بده. یه لایک بزن و تا انتهای ویدیو با من همراه باش. ببینید دقیقا مشخص نیست، ولی ساتوشی ناکاموتو که نوشته انگلیسیش رو تصویر مشاهده میکنید شخص یا اشخاصی هستن که در سال 2008 در مقاله خودشون با عنوان بیت کوین که یک سیستم نقدی الکترونیک همتا به همتا هستش رو معرفی کردن. یعنی در اصل بیت کوین رو اینا معرفی کردن که میگن ساتوشی ناکاموتو یک مرد 40 خورده ساله هستش. یعنی اینو یه مرد 43-4 ساله معرفی کردن که در ژاپن زندگی میکنه و تقریبا میشه گفت بزرگترین راز در دنیای ارزهای دیجیتال فناوری بلاکچین و نحوه خرید و فروش بیت کوین نیستش، بلکه معمای خالق بیت کوینه که یکی از رازهای دنیای ارزهای دیجیتال هستش که در اصل ما داریم در رابطه با خالق بیت کوین یعنی ساتوشی ناکاموتو صحبت میکنیم. و تا الان کلی آدم سوالای زیادی پرسیدن که میگفتن ساتوشی ناکاموتو اهل کجاست، مرده یا زنه، آیا اونم مثل ما اخبار بیت کوین رو دنبال میکنه یا مثلا احساس اون از موفقیت‌های جهانی بیت کوین چیه. یه سوالای شبیه به اینه که حتما ذهن شما رو مشغول کرده و باید بگم که به یه دلایلی که ما نمیدونیم خالق بیت کوین تا الان هویتش رو فاش نکرده و هیچ کسی جواب سوالات من و شما رو نمیدونه و تنها چیزی که از ساتوشی ناکاموتو میدونیم اینه که اون بیت کوین رو خلق کرده. پس این ساتوشی ناکاموتو میتونه یه شخص باشه یا یه تیم که این شخص یا این تیم ارز دیجیتال بیت کوین رو خلق کردن که استفاده از انگلیسی روان و بی‌نقص در مقالاتشون و پیام‌ها و کدهای اصلی نرم افزار بیت کوین و گاهی استفاده از کلمات بریتانیایی در مطالب انتشار یافته باعث شده که بسیاری از افراد به این باور برسن که ساتوشی ناکاموتو اهل کشور انگلیسه و هویت ژاپنی نداره، که با بررسی وضعیت زمانی وایت پیپر بیت کوین و پیام‌های توسط ساتوشی مشخص شده که ساعت انتشار مطالب با ساعت کشور انگلستان هماهنگی داره. خیلی پر رمز و راز به نظر میاد، نه؟ در کل ساتوشی ناکاموتو هرگز اطلاعات شخصیشو فاش نکرده و حتی اجازه نداده که سرنخ احتمالی درباره هویتش وجود داشته باشه و بیت کوین رو با عرضه محدود 21 میلیون بیت کوین ایجاد کرده که بعد از مشخص شدن گزارش عملکردش توی ایمیل که توسط ساتوشی در سال 2011 ارسال شده عنوان کرده که از بیت کوین دست کشیده و به سوی پروژه‌های دیگه رفته که برخی از منابع عنوان کردن که ساتوشی ناکاموتو مالک حدوداً 5% از کل بیت کوین ها هستش که همین امر باعث شده که بهش لقب پنهانترین میلیاردر جهان داده بشه و اسمش جزو 100 نفر ثروتمند در جهان قرار بگیره. حالا یه سوال، چه کسانی میتونن ساتوشی ناکاموتو باشن؟ باید بگم که این بحث و گفتگو در مورد این که چه فرد یا افرادی در پشت پرده بیت کوین وجود دارن سالهاست که ادامه داره و افراد مختلفی در جهان ادعا میکنن که ساتوشی ناکاموتو هستن و ادعا کردن، ولی هیچ کدوم از اونها تا الان نتونستن ادعای خودشون رو ثابت کنن و از اونجایی که در سال 2008 اطلاعات کمی در مورد کریپتوکارنسی وجود داشت، بسیاری به این باورند که کسانی که در سالهای اولیه بر روی حفظ و توسعه بیت کوین کار میکردن مسئول ایجاد اون هستن و به طور واضح‌تر ساتوشی ناکاموتو نام بنیانگذار و سازنده ناشناس بیت کوینه که بیت کوین رو اجرا و بیانیه معروف اون رو منتشر کرده، ولی هویت اون هیچ وقت روشن نشده و کیف پول ساتوشی تقریباً 5% از کل بیت کوین استخراج شده رو در اختیار داره، با این حال که هیچ کس تا الان تراکنش های اون از طریق آدرس کیف پول پردازش نکرده و این امر اونو به یکی از ثروتمندترین افراد جهان تبدیل میکنه که همونطور که قبلتر گفتم ناکاموتو چند سال پیش از انتشار وایت پیپر خود در مورد بیت کوین از صحنه ارزهای دیجیتال محو شده و در 23 آوریل 2011 ایمیلی به دیگر توسعه دهندگان بیت کوین ارسال کرده و گفته که به سراغ چیزهای دیگه رفته و معتقده که آینده ارزهای دیجیتال در دستان افراد خوبی قرار داره
که از اون زمان هیچ ارتباطی از آدرس های ایمیل شناخته شده قبلی ناکاموتو وجود نداشته و خود من احساسم میگه که ساتوشی ناکاموتو یه تیم نیستش. من حسم میگه که یه نفره با دانش خیلی زیاد که همه کاراشو خودش به تنهایی انجام میده. شما اگه نظر مخالف دارید حتما تو کامنت ها برام بنویسید تا در موردش با هم دیگه بحث کنیم. ساتوشی ناکاموتو که نوشتهش رو تتصویر مشاهده میکنید با گذشت بیش از 10 سال از ظهور بیت کوین و تاثیرش بر جهان امروز هنوز هویت واقعی خالق این ارز دیجیتال نامشخص مونده که اگه یک روز سرد زمستانی در ژانویه سال 2009 تصور کنید، یک نرم افزار بسیار مهم و پیچیده ایجاد میشه که خالق این نرم افزار با نام ساتوشی ناکاموتو به دنیا معرفی میشه که از اون روز به بعد داستان جذاب آغاز میشه که هنوز پایان اون رو نمیدونیم که ناکاموتو بی تردید یکی از نامهای بزرگ و تاثیرگذار در دنیای ارزهای دیجیتال و فناوری بلاک چینه که نقش کلیدی در شکل دهی و پدیده بیت کوین و توسعه فناوری بلاک چین ایفا کرده و همچنین ساتوشی بسیاری از جنبه‌های مهم دنیای ارزهای دیجیتال رو تحت تاثیر قرار داده که قبل از ایجاد اولین بلاک و انجام اولین معامله بیت کوین، ناکاموتو یک مقاله یا وایت پیپر با عنوان بیت کوین سیستم نقدی الکترونیکی همتا به همتا در وبلاگ آنلاین منتشر کرد و این وایت پیپر که در تاریخ 31 اکتبر 2008 برای عموم منتشر شد، اصول بنیادی بیت کوین رو شرح داد و اونو به عنوان یک پروتکل غیر متمرکز همتا به همتا برای انتقال پول الکترونیکی معرفی کرد که این پروتکل به افراد اجازه میده تا پول رو به طور مستقیم و بدون نیاز به مؤسسات یا واسطه‌های مالی ارسال کنن. اینم از ویدیو امروز. حتما کانال رو سابسکرایب کنید و 2 تا ویدیوی بالا رو بهتون پیشنهاد میدم و رو وسط صفحه، رو دایره وسط صفحه کلیک کنید گزینه دنبال کردن کانال براتون نمایش داده میشه. تا ویدیوی بعدی، ایام بکام، دیوید بکام.